با عرض سلام و درود خدمت همه دوستان و همراهان عزیز، امیدوارم که حال همگی خوب و خوش و عالی باشه. توی این ویدیو قراره بهتون راجع به یک سری از نواحی عرضه و تقاضا آموزش بدم که یک سری ویژگی هایی دارن، یک سری نوع های مختلف دارن که یه دونه از اون انواع مختلف رو که اسمش فیلیپ هست رو ما قراره توی این ویدیو با همدیگه آموزش ببینیم. پس با من همراه باشید. خب بچه، خیلی اوقات براتون پیش اومده که این صحنه رو توی بازار دیدید که قیمت داره به سمت بالا میره، یک اصلاحی رو، یک پولبکی رو به سمت پایین انجام میده، دوباره به سمت بالا که میخواد حرکت بکنه این سقف رو نمیتونه بشکنه، میاد پایین و از اینجا به سمت بالا حرکت میکنه. یا بالعکسش، زمانی که قیمت داره به سمت پایین حرکت میکنه، یک اصلاح یا پولبک رو انجام میده، اینجا که به کف قبلی میرسه ما انتظار شکست داریم، ولی این شکست اتفاق نمیافته، یک بار دیگه به سمت بالا حرکت میکنه و دوباره این ناحیه شکست نمیشه. ما اینجا یک ناحیه داریم به نام فیلیپ که حالا نحوه شناساییش به چه صورته. وقتی که روندمون صعودیه به سمت بالا و داریم به سمت بالا حرکت میکنیم و اصلاحمون شروع میشه، اینجا باید حواستون باشه. خب وقتی که قیمت از اینجا به سمت پایین برگشته، توی ویدیوهای مربوط به عرضه و تقاضا بهتون گفتم ما یک رالی داریم، اینجا معمولا یک بیسی شکل میگیره برای ما، بعد حالا این دراپی که شکل گرفته به سمت پایین شده رالی بیس دراپ، این بیس میشه یک ناحیه. خب که وقتی قیمت مجدد داره به سمت بالا برمیگرده، این ناحیه عمل میکنه و قیمت رو به سمت پایین حرکت میده و قیمت موفق نمیشه به سمت بالا حرکت کنه و این ناحیه رو بشکنه. وقتی که داره به سمت پایین برمیگرده، دوباره از یک ناحیه‌ای اینجا برمیگرده به سمت بالا، اینجا یک ناحیه شکل گرفته، ما اینجا یک پیوت داریم و اگر عمیق‌تر بهش نگاه کنیم داشتیم میریختیم دراپ، یک بیسی اینجا شکل گرفته، به این صورت یک منطقه تعادلی شکل گرفته، بعد به سمت بالا خارج شده دراپ بیس رالی. اوکی، پس این رو تا اینجا داشته باشید. این رو من رنگش رو سبز کنم. به ناحیه‌ای که مانع عبور قیمت شده میگیم ناحیه مانع. من این رو اینجا می نویسم، ناحیه مانع. اوکی، قیمت وقتی برمیگرده به این بیسی که اینجا شکل گرفته و از اونجا حرکت میکنه به سمت بالا، این سقف رو وقتی میشکنه ما به این حرکتی که از اینجا اتفاق افتاده میگیم فیلیپ. به این میگیم فیلیپ. حالا فیلیپ ها رو چجوری معامله میکنیم؟ برگشت قیمت به فیلیپ رو معامله میکنیم، مثل این میمونه که یک محدوده حمایتیه، برگشت قیمت به اون ناحیه رو میگیم اینجا برخورد کرد، ما اینجا وارد معامله شدیم، به زبان خیلی ساده. حالا وقتی فیلیپ شکل گرفت، برگشت قیمت به فیلیپ رو ما معامله میکنیم. بچه‌ها فیلیپ به این معنی نیستش که یک ناحیه داریم قیمت رفته شکستتش بعد اینجا فیلیپ شده، یعنی مثلا الان حمایت بوده الان مقاومت بوده الان شده حمایت، نه، این منظورمون این نیست. پس این رو با اون مسئله قاطی نکنید. توی روند نزولیش به چه صورته؟ ما داشتیم حرکت میکردیم به سمت پایین، قیمت میاد از اینجا برمیگرده، توی حرکت دوم که به سمت پایین شکل میگیره یک ناحیه اینجا وجود داشته که جلوی ریزش قیمت رو گرفته و قیمت رو مجدد به سمت بالا حرکت داده، اینجا یک فیلیپی شکل میگیره. که برگشت قیمت به این فیلیپ رو ما معامله میکنیم به سمت
پایین. شرایط فیلیپ چیه؟ 1. حتما این ناحیه مانع باید وجود داشته باشه. این ناحیه مانع ما باید وجود داشته باشه که یک بار قیمت رو به سمت پایین برگردونه و بعد قیمت اونجا رو بشکنه. 2. همون شرطی که توی بیس داشتیم، ورود و خروج خوب. ورود و خروج خوب. و 3. تعداد کندل این ناحیه. خب گفتم هر چقدر تعداد کندلمون کمتر باشه، حداقل 1 و حد اکثر 4، ناحیه‌مون ناحیه خوبیه. یک سری شرایط ها و پارامترهای دیگه داره که فعلا بهتون آموزش داده نشده، یعنی یک سری پیش نیاز لازمه براش که ایشالا توی ویدیوهای بعدی که آموزش دادیم این رو آپدیتش ما میکنیم. ببینید بچه ها، کلن به نواحی عرضه تقاضا، نواحی نمیدونم حمایت مقاومت، بیس ها، فیلیپ ها، اوردر بلاک ها، نمیدونم همه این نواحی، کلن ناحیه یه اسم داره بهش میگیم POI. خب Point of Interest یعنی جایی که برای معامله گران جالبه، یعنی محدوده ای که برای معامله گران جذاب به حساب میاد و روی اونها معامله میکنن. پس به همه اینا میگیم POI. پس همه چیزایی که گفتم زیر مجموعه از POI هن. پس توی آپدیت های بعدی وقتی که شرایط POI ها رو آپدیت کردیم حواستون به این مسئله باشه. یه سری اتفاق دیگه توی فیلیپ ها میفته. مثلا قیمت داره به سمت بالا حرکت میکنه، میاد پایین، اینجا به ناحیه مانع میخوره، میاد پایین، دوباره میره به ناحیه مانع میخوره، میاد پایین، بعد میره بالا. اینجا ناحیه مانع ما اینه دیگه. ناحیه مانع. خب ببینید 2 بار قیمت خورده بعد شکسته. ما اینجا 2 تا فیلیپ داریم. که برگشت قیمت دوباره به فیلیپ رو معامله میکنیم. روند نزولیش هم به همین صورته. به این فیلیپ دومیه از بالا به پایین شمارش میشه در روند صعودی. اون که نزدیکتر به قیمت فیلیپ اول میشه، اون که دورتر از قیمت فیلیپ دوم میشه. معمولاً فیلیپ های اول توسط قیمت پاکسازی میشن، تانت میشن، یعنی شکسته میشن. معمولا فیلیپ دوم عمل میکنه. این به این معنی نیستش که فیلیپ اول هیچ وقت عمل نمیکنه. یک سری شرایط داره که گفتم توی ویدیوی مربوط به ویژگی های POI ها کامل بهتون آموزش میدیم. پس این رو داشته باشید. نزولیش هم بهتون بگم. قیمت داره به سمت پایین ریزش میکنه، اینجا با یک مانعی برخورد میکنه، دوباره میره بالا، دوباره برخورد و بعد شکست. یک ناحیه مانع ما داریم. اینجا یه فیلیپ داریم، چون منجر به حرکت قیمت به این ناحیه شده. فیلیپ بعدیمون هم میشه اینجا که منجر به این شده که این ناحیه شکسته بشه. اوکی. پس این حالت هم بهش حواستون باشه که دوباره گفتم اون ناحیه که نزدیکتر به قیمت، الان مثلا قیمت اینجاست، این ناحیه به قیمت نزدیکتره، این میشه 1، 2 میشه ناحیه بعدی. یه نکته خیلی مهم دیگه، ببینید بچه ها، زمانی که ما 2 تا فیلیپ داریم، مثلا یه دونه این فیلیپه، یه دونه هم این فیلیپه، میبینید اینجا 2 تا ناحیه رو که رسم کردیم، این 2 تا ناحیه روی هم افتادن. اینجا یه تکنیکی داره که شما فیلیپ دومتون رو، یعنی مثلا فیلیپ اولتون که از اینجا تا اینجاست، این وجه اشتراکشون رو حذف کنید، دومیش میشه از اینجا به سمت پایین. اینجوری خیلی راحت تر میتونید این دوتا رو تفکیک کنید از هم دیگه. پس این نکته رو هم فراموش نکنید. با هم دیگه بریم روی چارت یک سری مثال از فیلیپ ها ببینیم و دوباره برمیگردیم سر وقت آموزشمون. تایم فریم هم بکنم 1 ساعته،
یه چند تا فیلیپ پیدا بکنم براتون. خب اینجا رو نگاه کنید، قیمت داشته به سمت بالا حرکت میکرده، اومده پایین، رفته اینجا خورده به این ناحیه، ریزش داشتیم، دوباره این ناحیه شکسته شده، اینجا میشه فیلیپمون که برگشته به فیلیپ رو میشه معامله کرد به سمت بالا. چجوری میشه برگشته به فیلیپ رو معامله کرد؟ به همون روشی که ما توی تریگر ورود بهتون آموزش دادیم. کل این برگشت ممکنه توی مثلا 3 تا کندل هم اتفاق بیفته، این رو حواستون بهش باشه. باید تمرین کنید، چشمتون عادت بکنه به این مسئله. فیلیپ های دیگر رو من پیدا بکنم. خب الان اینجا نگاه کنید، قیمت داشته به سمت بالا حرکت میکرده، اومده پایین، رفته بالا، دوباره اومده پایین، دوباره رفته بالا، اومده پایین، بعد اینجا رو شکسته. خب اینجا ما این ناحیه مانع داریم دیگه، درسته؟ حرکت اولمون که رفته بالا اومده پایین بعد برگشته بالا، اینجا میشه مثلا یه فیلیپمون. خب توی تایم فریم پایینتر این قیمت از اینجا برگشته به سمت پایین، اینجا یک ناحیه دیگه ما داریم که قیمت رو به سمت پایین برگردونده، پس اینجا دوباره میشه یه فیلیپ، چون بعدش دوباره رفته بالا خورده اومده، اینجا هم دوباره میشه یه فیلیپ. که گفتم فیلیپ اول معمولا هانت میشه، اون فیلیپی که نزدیک به قیمته معمولا شکسته میشه. الان اینجا میبینید شکسته شد، کلا اینو حذف میکنیم. این فیلیپ اصلیمون که اینجا بوده واکنش نشون داده، قیمت رو به سمت بالا حرکت داده. یک مثال دیگه هم بزنم براتون. چهار تا اینجوری بکنم که راحت تر بشه تشخیص داد. اومده اینجا. خب اینجا رو نگاه کنید بچه ها، قیمت داشته به سمت پایین میریخته، اینجا یک ناحیه‌ای ما داریم، ناحیه مانع، اومده خورده برگشت داشته دوباره به سمت پایین ریزش کرده، ما دوباره اینجا یک ناحیه دیگه داریم که به این میگیم فیلیپ. گفتم برگشت قیمت به فیلیپ رو ما معامله میکنیم. اینجا دوبار قیمت به فیلیپ برگشته، یه دونه اینجا برگشته که اینجا میشه معامله کرد به سمت پایین، یه دور دیگه هم اینجا برگشته که اینجا مجدد به سمت پایین میشه معامله کرد. حالا چرا نکته اینجا قیمت نزدیکش شده ریخته، بار دوم کل ناحیه نفوذ داشتیم ریختیم، بار سوم این ناحیه شکسته شده. یه نکته این رو میخوام اینجا بهتون بگم، یکی از مهمترین ویژگی های نواحی عرضه و تقاضا و کلا پی او آی هاست. ببینید ما توی تحلیل تکنیکال کلاسیک بهمون گفته شده بود که ناحیه هر چقدر تعداد برخوردش زیاد باشه اون ناحیه از اهمیت بیشتری برخورد داره. نه اصلا اینطوری نیست. شما باید با این دید به اون ناحیه‌تون نگاه کنید که وقتی که بر فرض مثال اینجا یک ناحیه‌ای دارید، از این بالا تا این پایین این ناحیه سفارشاتی خوابیده، اوردرهایی خوابیده که با نفوذ قیمت به این ناحیه این سفارشات پاکسازی میشن. پس اگر که ناحیه برخوردی نداشته باشه، اولین برخوردمون به ناحیه خیلی مهمه. مثلا اولین برخوردمون تا اینجا رفته بالا، نصف این ناحیه رفته بالا، دیگه دفعه بعدی که قیمت بهش برخورد کنه حداقل تا نصف و پیش میره، چون دیگه اینجا اوردری وجود نداره که بخواد جلوی قیمت رو بگیره، پس میمونه اوردرهای بالایی ناحیه. پس احتمال میدیم که قیمت تا این بالا که ناحیه‌مون به اتمام میرسه حرکت بکنه، که میبینید الان اینجا همین اتفاق افتاده. ولی وقتی که ناحیه کامل مصرف شد، به این میگیم مصرف ناحیه، وقتی که قیمت نفوذ میکنه داخل ناحیه، بیخ تا بیخ این
ناحیه رو مصرف کرده و به سمت پایین ریخته، انتظاری نباید داشته باشیم که توی برخورد مجدد به این ناحیه بخواد عمل بکنه و منجر به ریزش قیمت اینجا بشه. حالا اگر ناحیه‌مون ناحیه تقاضا باشه، منجر به برگشت بشه. پس این ناحیه شکست نمیشه در این صورت. پس هر چقدر تعداد برخوردها به ناحیه کمتر بوده باشه، اوردرهاش کمتر مصرف شده باشه، اون ناحیه قدرت بیشتری داره، اون ناحیه از اهمیت بیشتری برخورداره. پس حواستون به این مسئله باشه. حتما دوستان فیلیپ ها رو تمرین کنید. یک ذره سخته، فقط تمرین زیادی میخواد که چشمتون بهش عادت کنه، ولی اگر که این کار رو انجام بدید و چشمتون به فیلیپ ها عادت کنه، به شدت معاملات خوب و معاملات با ریوارد بالایی میتونه بهتون بده و ارزی که خیلی فیلیپ پذیره، یعنی فیلیپ رو اگر روش شناسایی کنید میتونید روش معامله کنید، ارز یورو یو اس دی هستش که خیلی فیلیپ توش جواب میده. پس حتما روی یورو یو اس دی تمریناتتون رو انجام بدین تا به این بخش مسلط بشین. تا ویدیوهای بعدی، خدا یار و نگهدار شما، موفق و مایل باشید.